کلاً ما ایرانیان زیاد اهل پیشگیری نیستیم. فقط به فکر درمانیم، به فکر اینکه اتفاقی بیفته و بعد ما بریم دنبال داروش، دنبال راه حلی که بتونیم اون مشکل رو حل کنیم. هر سال این موقع، یعنی موقع بهار، به خاطر تغییر وضعیت جوی باعث میشه که بعضی از استانهای کشورمون در طول روز 5 تا 6 نوع هوای مختلف رو تجربه کنن و یکی از این نوع هواها ممکنه هوای رعد برقی و صاعقه‌ای باشه. از اون ورم چون فصل نشای برنج هست، خیلی از عزیزان هموطنمون تو شمال کشور دارن وسط مزرعه نشای برنج انجام میدن، از اون ورم کلنگ دستشونه، از اون ورم هوا یه دفعه صاعقه میزنه. اینا هم میگن که حالا نیم ساعت دیگه کار رو انجام بدم، یه ساعت دیگه انجام بدم، میرم بالا. و متاسفانه اینجور رعایت نکردن ها باعث میشه هر ساله تیترایی از این دست، از این دست، از این دست، از این دست رو توی این فضای مجازی و این ور اون ور بشنویم و بخونیم. به هر حال این ویدیو جهت پیشگیری تقدیم شما میشه، نه جهت درمان. اول یه خورده از عوارض صاعقه براتون بگم که یه خورده بترسید، چون بترسید بیشتر پیشگیری میکنید. عوارض صاعقه روی سیستم پوست. خب اولین چیزش سوختگیه، مخصوصا در محل ورود و خروج صاعقه و باعث پدید اومدن یه ضایعاتی مثل ضایعات لیشتنبرگ میشه که خوشبختانه این ضایعات در عرض چند روز ناپدید میشن اگر طرف زنده بمونه. از عوارض قلبیش که براتون نگم، باعث ایست قلبی میشه. باعث ایست قلبی هم نشه، باعث آریتمی های قلبی میشه، یعنی ریتم قلب کلا به هم میریزه. از عوارض کلیویش بخوام براتون بگم، عارضه‌ای به اسم رابدومیولیز که عضلات وقتی تجزیه میشن ماده‌ای به اسم میوگلوبین آزاد میشه که اینا وارد کلیه میشه و ممکنه باعث نارسایی کلیه بشه، نارسایی حاد. از عوارض مغزیش بخوام براتون بگم، باعث تشنج میشه، باعث اختلال هوشیاری میشه، باعث از دست دادن حافظه میشه. از عوارض ریویش، پارگی ششها. صاعقه وقتی بزنه ششها پاره میشن، ممکنه قطع تنفسی یا به اصطلاح آپنه تنفسی رخ بده. ممکنه صاعقه بزنه پرده گوش پاره بشه. شکلشو نمیخوام بذارم چون یوتیوب ممکنه کپی رایت بده، اما حتما یه سرچ بکنید ببینید که چه آسیبی به لاله گوش وارد میکنه. از عوارض حرکتیش بخوام بگم، عارضه‌ای به اسم کرانو پارالایزیس که یک نوع فلجیه در عضلات رخ میده، طرف نمیتونه حرکت کنه، اما خوشبختانه این موقته و معمولا در عرض 24 ساعت برطرف میشه. پس میبینیم که صاعقه اونقدرم چیز ساده ای نیست و پدر آدمو ممکنه در بیاره. حالا اگر در منزل هستین و صاعقه داره رخ میده، چه کارهایی رو انجام بدید و چه کارهایی انجام ندید؟ اول اینکه عزیز من جلوی پنجره وا نستا و زیبایی صاعقه رو ببین، چون ممکنه پنجره فلزی باشه، صاعقه بزنه. احتمالش خیلی کمه ولی به هر حال احتمالش هست. دو شاخه وسایل برقی رو بکش، چون ممکنه باعث سوختن وسایل برقی مثل یخچال بشه. از اون بعد حموم نرو، حتی اگر حمومت پنجره هم نداره. چرا؟ چون صاعقه اگر خونت تغییر نداشته باشه ممکنه از امواج لوله آب منتقل بشه، بیاد پایین و به بدنت برخورد بکنه. موردشو داشتیم. اون از حموم. از این ور میگن سینک دستشویی هم ممکنه یه اتفاق مشابه براش رخ بده. حتما به یه بخکار با تجربه بگید که مخصوصا در شهرهای شمالی اگر هستید بالای ساختمونتون برقگیر نصب کنه، چون امواج صاعقه رو تا حد خیلی زیادی ضعیف میکنه. حالا اگر در خیابون هستیم چه کار کنیم؟ اولین کار اینه که گوشیتو بذاری روی فلای مود. فلای مودو فقط برای هواپیما که نساختن، برای اینجور جاها هم ساختن. یه بار گوشی رو بر نداری وسط خیابون، وسط بارون، وسط صاعقه بخوای صحبت عاشقانه بکنی، از اون بر صاعقه بزنه و دیگه. کار بعدی، اگر وسیله مرطوب دستت هست به خودت نچسبونش، حتما بذارش زمین تا یا یه جایی که اصلا در معرض صاعقه نباشه. اگر وسیله فلزی هم دستت هست مثل عینک فلزی، دوچرخه، بیل و کلنگ، از اینا هم باید دوری کنی. اگر توی ماشین هستی چی؟ اصلا ماشین خطرناکه، خطرناک نیست یا که چی؟ ماشینا گفتن که مثل یه عایق عمل میکنن، چون 4 تا لاستیک به زمین وصله و باعث تخلیه امواج و مسئله ارث و اینجور چیزا میشه. داخل ماشین خطری نداره، ولی ترجیحاً به در و پنجره دست نزن یا خودتو نچسبون. ویدیو هم حتما لایک کن، این دکمه اینو بزن که باعث انگیزه بشه برای تولید ویدیوهای بیشتر. اگر توی طبیعت هستی، توی فضای باز هستی، اون موقع باید چیکار کنی؟ اول اینکه درخت دیدی
به نظرت باید بری زیر درخت یا نه از درخت باید فاصله بگیری؟ نه، از درخت باید فاصله بگیری. البته یکی دو جا خوندم که مثلا اگر در یک زاویه‌ای از درخت، مثلا وسط درخت و با زاویه خاص باشی، اون موقع سایقه رو تاثیر نداره، اما کلا از درخت سعی کن که فاصله بگیری. علاوه بر درخت، از تپه و سیم برق و لوله آب و این چیزا هم باید فاصله بگیری. جای مرتفع نباید قرار بگیری. اگرم پناهگاهی وجود نداره که بری زیرش قایم شی، ترجیحاً سرپا وانستا، سینه خیزم وانستا. اگر میخوای واستی یه شکلی شبیه این، یعنی دو زانو با سر خمیده قرار بگیر. خب این کارهایی بودش که باید در زمان سائقه انجام بدی. راستی حتما این ویدیو رو برای هموطنانت، برای دوستانت، برای مردم کشورت بفرست که عزیزی خانواده‌اش رو به خاطر سائقه از دست نده. امیدوارم از خودتون و خانواده عزیزتون مراقبت کنید با این کارهایی که گفتم. تا ویدیوی بعدی، بدرود.